میوه‌های شهبا در تیرم و زرین سو گردی تو گویا زرگری همزی میستاند نکویو پور بر پور باش کو در کدام فصلی نباشی در نظر زیباتری آب‌های تو شفا بخش شنبه دردی دردمند هم به آب و هم به خاک و هم به نامشهورتری ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Мана имрӯз 16 майи соли 2022 аст. Мо дар деҳаи Сор қарор дорем. ҳамватанои сорид аз ҷамоати деҳоти Моғиён, агар гӯед ки ин одами бегона дар ин ҷоҳо чӣ кор мекунад, худамро шинос мекунам. Наворбардор ҳастам, аксбардор аз деҳаи Дашти Қозӣ, аз ҳамин ноҳия ҳастам, аз водии Зарафшон. ҳамватани худатон бегона нестам, бародари азиз. мақсади дар кӯҳҳо гаштани мо чӣ? Яке аз мақсадҳои мо муаррифӣ кардани ҷойҳои таърихӣ буд. зебои диёр деҳаҳои Тоҷикистон, аввал водии Зарафшон, баъдан Тоҷикистони азиз. имрӯз азм кардем ба кӯҳҳои деҳаи Сор баромада бошем. ҳамроҳ доштем бародар Сӯҳробҷон. имрӯз бо як мушкилиҳои худашон натавонистан моро ҳамроҳӣ карда бошанд дар минтақаи Хоҷаяхдон, мазори Хоҷаяхдон. моро танҳо нагузоштанд аз деҳаи Сор. анами ду бародари азизе ки бо мо таи чанд рӯз якҷо будем, ҳамнишину ҳамхез, Исломбек ва Шарифмурод. мо аз якояки мардуми Сор миннатдор ҳастем барои меҳмоннавозӣ, барои қабул кардан, барои дар кӯҳҳо роҳ доданашон. моро пайгир бошед, наворҳои моро пайгир бошед. пас аз ин наворҳо деҳаҳои Ғезан, Ғезани Боло, Моғиён, Оби Борик, Фароб ва дигар ҳамин минтақаҳоро интизор шавед. ҳатман ба канали мо аъзо шавед ки хастагиҳои мо рафт гашта бошад. баъдан мегӯям мехостам дар тӯйҳоу маъракаҳои худ, дар ҷашнҳои мактабӣ, дар ҷашнҳои халқӣ ҳатман даъват кунед. мо омода хизмат мекунем. дар деҳаи шумо намоянда дорем. бародари азиз Сӯҳробҷон Қайюмов ҳастанд. таи чандин вақт аст ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд. дар деҳаҳои ҷонибҳои мо рафта дар тӯю маъракаҳо наворбардорӣ мекунанд. тайёр ҳастанд. ҳатман даъват кунед. хизмати шуморо аз таҳти дилу ҷон мо мекунем. моро пайгир бошед, наворҳои моро пайгир бошед. ҳатман аъзо шавед. مدفینی خالد ولی باشد اندر قلب تو زین سبب مردمی مازی جان محبوب تری جابر تگو زده بر حرمتی این جای پا هر کی را آید بسر از می سفر در زندگی تو گفتیم سفر از شوق دل اسکندری از
ملکی جهان تو در نظر زیباتری دیهی من دیهی سا در نظر چون مشتری در بهار با حسنی خود چون دلبران دل میبری دیهی من دیهی سا دیهی من دیهی سا. من عزیزای دلی دوده همون راهی که به جانب خوجه یختان میبرامد از اولجای بوی رحیم گذشته تا با آخرین نقطه اومده. من فکر نمیکنم که دیگر از همین بالا دیگر راهی ماشین باشد، دیگر راهی ماشین نمیتابد. برای تعریف و توصیف نگفتم، با اون خاطر گفتم که یک تنیمت ویلوس داره، اگر از خودتون کلام باشد فروشتون تیکو خرید. بسم الله الرحمن الرحیم. این آواز سلامی میگویا اینجا مزار خواجه یختان است. همین دو کلمه من رو سلکک به تشویش میگذارد، کلمه های مزار و قدمجو. و همین خاطر در بعضی موردها اگر نخست مزار میگوییم ما رو به کجی نفهمید. مزار از قدمجو به فرسخ ها فرق دارد. مزار آن جایی است که یگان شیخ بزرگوار یگان انسان همونجا خاک شدگی است، یعنی در همونجا گرانیدگی هستند. قدمجو باشد اون جایی هست که یک مدت همونجا یا استراحت کردگی هستند یا اینکه یگان درخت شیناندگی هستند یا پناهگاه بردگی هستند، همون یگان بزرگوار یگان اولیا. به همین خاطر نمیدونم که اینجا مزار باشد یا قدمجو باشد. میگویند مزار خواجه یختان است. در حقیقت خیلی ها سلقین خنک همچون یخدان. در بعضی جایها میگویند غاری هست که درونش یخ بستگی است. همین ساکنان دهه های خرمی و سار، بعضی از همین نزدیکان همین دهه ها کوکولان فرزندانشون رو نگه داشته درازه کرده آمده در همینجا کوکول زنان هم میکردند. بعضی ها استراحت، بعضی کوکول زنان زیارت. عموما یک جای مقدسی است که باعث حرمت و احترام مردم دهه سار و خرمی و همین جماعتی دهاتی ماغیان گشتگی است. حتما بیاید، یک باد هوای تازه هم دارد. ای آن که ز خود تا به خدا جویی را نومید نباید شدن از این درگاه. من دستی دعا کشاده گویم آمین، لا حول ولا قوت الا بالله. هر لقمه که میخوری بگو بسم الله، هر یک نفس فرو بری یا الله. هر کار که میکنی خدا خواهد گوی، کارت بر رواج میشود انشاءالله. کارت بر رواج میشود
انشاء الله. خدا آن ملتی را سروری داد که تقدیرش به دست خویش بنوشت. به آن ملت سر و کاری ندارم که دهقانش برای دیگران کشت، که دهقانش برای دیگران کشت. ای دل تو سوزی نداری چی فایده، ای دل تو سوزی نداری چی فایده. خود را زی اهل در شماری چی فایده، خود را زی اهل در شماری چی فایده. اندر دلی تو ترسی خدا نذاره، اندر دلی تو ترسی خدا نذاره. و روز و شب نماز گذاری چی فایده، و روز و شب نماز گذاری چی فایده. در حقیقت درون اونقدر خنوکی است که از یخدان هم بتر. دیوارها یخ بستگی بود، در کادر نمود پستر آب چکیداست. از تاثیر خنوکی شوشه زدگی، یخچک زدگی. بارانی بی محل ندهد نفع کشت را، بارانی بی محل ندهد نفع کشت را. در روزی مرگ اشکی ندارم چی فایده، در روزی حشر گریه و زاری چی فایده. چرا ساکنان به خاطر که تجهیزات روزگار تامین کردگی هستند، دیدید کرپچه، دیگ، من اینجا کاسه و پیانو و چاینک ها، همون شخصانی که میبیایند و به چیز میبیایند یا اینکه به شرایط میبیایند، تمام شرایط مهیا کردگی هستند در همینجا. این خانچه سرپناه برای همین چیزها و تجهیزات ها من فکر میکنم. گفتم شریف را بد غلامی قبول کن، گفتم شریف را با غلامی قبول کن. گفتم غلامی پیر خریدن چی فایده، گفتا غلامی پیر خریدن چی
فایدم گفتم غلامی پیر خریدن چی فایدم و صلی الله علی نوری کز او سه چیز پیدا و صلی الله علی نوری کز او سه چیز پیدا زمین در حکم او ساکین فلک در عشق او شیدا زمین در حکم او ساکین فلک در عشق او شیدا با دل نیتی بد نیو یک شاخ رو شکستم اینجا میکنم شاید که گیرد زیرا نمی بدم یک وقت کدام یک سال کسی نه کسی کوریدگی هست که گرفتگی اینجا سرنم هست شاید که گیرد بریم یک شاخچه اینم شکستم اینجا خلاندم بسم الله شاید که گیرد کی میدونه به چیزی هست که شاخه گوشش کنی ها یعنی سایت شاخ تکشش کنی شکنم چه بولش با قصوتر میمونه چی بودن نمیشه گرفته نشم ممکن میدی از چیزی که منور عالم از رویش معطر مردگی سویش منور عالم از رویش معطر مردگی سویش محمد خیل دو بازویش دو زلفینش شبیه الله محمد خیل دو بازویش دو زلفینش شبیه الله عزیزای دل ما در راستی مزار خوجه یختان قرار داریم همین بلنده که میبینید همینجا تپه همین تپگی است انا همین سنگ رو دیدید او و وی انگلیسی نویسیدگی هستم معنای امید ویدیو رو دارد همین چیز رو همینجا میگذارم هر یک شخصی که توی دارد معرکه دارد اگر همین سنگ برای ما دسترس کرد از حساب نرخ 100 سومون سکیتکا کرده میشود کم کرده میشود این هیچ چیز نیست حقیقت برای یک جالب شدن کار برای جالب شدن نوارهای ما همین شاخ در راستی همین مزاری خوجه یختان قرار دارد دیگر جای دیگر نیست اون طرف یک توده شاخ اینجا یک توده شاخ من همین تگی کمرچه میمونم که باد و بارون نرسد من پیشتی همین کمرچه روز کردگی است خواه چوپان باشد خواه سیاه خواه همین زیارتگر بیاید همین سنگ رو دسترس کنید اگر خواهید که فکر کنید که ما فریب میکنیم اول نرخ رو گابزنان کنید نرخ انیق شود بعد سنگ رو دسترس کنید از همون نرخی که گابزنان شدگی بود 100 سوم سکیتکا کرده میشه
اگر نامی شریفی او نآوردی شفیع آدم اگر نامی شریفی او نآوردی شفیع آدم نه آدم از بلا راحت نه نوح از غر نه جینا نه آدم از بلا راحت نه نوح از غر نه جینا صدری بیت جامی علم نشر لک برخان بصدری بیت جامی علم نشر لک برخان Alangi deroz gucamak? من یه دو ترمه می نمود که Ha. چخور من عزیزای دل انامین سری سرگاهی کوهی سور اومدیم من از طرف دستی چپی ما سایهای ولنگی دراز من پایان من دید کوههای آخکوتل بیدک چیناری کوهنه گفته که جا بوده است من اونجا طرفای زیبان توفته ایستاده است طرفای غریبک نمایده ایستاده است انا جانب پنجکین پشتی اگر این کوه گذاریم پنجکین می نماید کوه پنجکین داره؟ های من ایتاجی نو ایتاجی او من های من روز نیام خودش پنجکین من نمایم دست اون طرفش اون طرف سوی وای اما خرمی و غریبات از همین از من این پلاشت که کلان یالوق وای می پنجکین میشه پنجکین من همین زیبا من های هم را تریکو هم پویان هم سوی هجوم با این خولگی آی میرو مال بازار و ماشین بازار رو پیش بیشتر همینجا که خیلی هم رو بیا بکن روی هم بازار سوی وقتی که سری کوه میبید بحر دل گشوده میشد سلامتی تماما دیگر میشد جهان بینی وسیع میشد تمام جای میبینید حاضی همه دنگلی میبرون 10 متر بستر فروغ می‌نمود ماهیان خیزان تمام جا نمایده است یه پنجکین نمایده است که دا اسباب نمود مازی نزدیک میکنم دا اسباب نمود غریبک نمایده است این طرف های بفکرم مایکتنه از تومان ده تومان برامدان بفایده نه تومان ببینید نه نه تومان غیق کرده گرفتگی محکم هوا هم گرفتگی هوا باران پرد ولنگی دراز زکاس کرده ولنگی دراز پیشتگی هم بودن سخت خسته شده میکنه ها همین شخچه بریم میگم منمون چاز رفتن بهم میگه اسلام بی یا بریم هم ولنگی دراز هم مسئولیت خلاص کنیم ها ما کسب مشقت ترین چون ما فکر میکنم برای که نه برف میگه نه تومان نه چیز دیگر تو دویون فرانت حساب میکردن چوبونیا بهترین من نامت کلام اگجام ما هم دیگه هم میگذاریم تری ولنگی دراز هم تماشا کنیم تماشا برای هم کنی مونت بود دانش چوب قلتوخه نگریم با خب برادر آخکوتلی و زیوانی و من غریبکی و هر دهه‌ای که منمود و وای میکند خیلی خواهشمندیم که اعضا شویتون باز یک وقت و زمان اگر نصیب و روزی کرد حتما دهه های شما میریم نه که من این دهه های آخکوتل من سر قیرش برام ما در همین بالا هستیم خدا میگم که یک روز نه یک روز نصیب و روزی کند که یگان
پیشتر رویم سطح کوریمون بالاتر رود، نبیدونم اسب است موتورسیکل است یگان چیزی باشد که آسان‌گرد شویم و همینجا که آمدیم آفرین دهه‌های شما هم یک بار نمار کنیم. من فکر میکنم اسب بهترین حیوان است. خدا خواهد یک روز نه یک روز نصیب بکند ان شاء الله. با دعای شما. حسن ها حسن اوکل ممر خوراک چیز هست؟ نویسید. الان بچه های صنف 11 دی ها؟ همین این رو خیلی وجه باخ پویناشو هست پویناش. برای سخن همون برادره که در کامنتاری نوشته بودن که ولنگی دراز روید، تنها به خاطر همون سخنی همون برادر اومدیم ولنگی دراز، فقط به سرسری خیر اومدیم و درونی سوی ناومدیم. همه این چیزا تمامی کسا تمامی چیزا دیدش یافتن خیلی نظر کنم همه اینجا بودیم سوی اومدیم شده میشن. به هر حال بالا اومدیم و اینجا ولنگی دراز است. ولنگی دراز فراب دیداسه یا فراب؟ نه فراب. هوا گرفت دوستای عزیز، ما کم کم کنیشه میشه. نمیدونم رفته و اسپید کرده آبی میجه و اسمورده گرفتن میتونیم یا نه. هر چیزی که دستمون اومد میکنیم. سپهر به سلام میگوید میوخی همین نمایدارستگی سورا سه چور وقت بود. بس تقسیم شد. من اینجا نخوش کنم. نخوش. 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 من وقت کارود. من هر وقت کارود. احسن من اینجا نخوش کنم. در کوهستان یک برده نان خوردن یک نانشتا کردن همه قدر لذت دیگر دارد. باور کنید نظر به اونه که در خانه یک گوشت بریان خوردن طول یک هفته است که هواها هر خیله باد و باران نمیتونیم یک جا برآمدن. یک منطقه های همین سال دو بار سه بار کوه ها برآمدیم گشته فرآمدیم از حسابی باد و بارانگری کوتاه مدت کردیم. من با امروز من این برادرها دستگیری کردن که همین جا ما اومدیم به شرافت همینا تماشا کرده ایستادیم. دوام میدیم. ای برادر خاکی پایت توتیا بعدی مردن خواه بیایی خواه میا ای برادر خاکی پایت توتیا گر تو ما را دوست می‌داری بیا اعتقادی ما و تو در زندگی
مردی مردن خواه بیایی خواه میای یک گهوار جنبش کرده مازی یک مادر زی یک پیستان غذا عاقبت گهوار تابوتی یک هم گدا هم شاه در خاک فنا عاقبت گهوار تابوتی یک هم گدا هم شاه در خاک فنا صاف برای اوضاع اشرف مبین جامعه زندگانی مرگ شیرین بوده است عمر شیرین مرگ ما از هم جدا در تلاشی زندگی هم مردن است هم گدا هم شاه در خاک فنا در تلاشی زندگی هم مردن است آه روزی مرگ شیرینی کجا ترک و هندو آشنایی داشتم اما تو چون ترک و هندو از کجا ترک و هندو آشنایی داشتم اما تو چون ترک و هندو از کجا یا که هرسی پول و مال و دولت است یا که هرسی پول و مال و دولت است آه روزی مرگ شیرینی کجا یا که هرسی پول و مال و دولت است زان که فرزندی پدر دارد جدا زان که فرزندی پدر دارد جدا ای برادر خاک پایت توتیا این تمام گذاشتم دبیا پالو ما کدام باید شو نگذار نه ما این طرف گذاشتم مثلا که شما نگذار شو اما نه های گذار جمر ها شد انت بالا بشین ها شد نون گیره نون گیره شد بیتون موشه شد داریدم ده بالا در نگیری فهمی جامدم در گیری یک گرمک شد گاردی پنرستی
منم گرم چی بود دیگه از ما تلویزیون من برنده خیلی ما تلویزیون میشم دیگه آره خدا به شکر خدا به شکر جرات گرفتم نه خواهد چی؟ امید آمد امید جان آمد از من گفتم میگم همسایه ما امید باید به خاطرم دارم امداست فهمیدی رای وای اما که اوتامقول همین جاهای آباد کردن باغ کردن مهنت کردن همون دیواری که وقتی رفتن تعریف کرده بودیم همین اما با فرزنداشون چیندگی بودیم صاحبش کفتاز بودیم نیفته بودیم من وقتی اومدن مویا دستگیر کردن من یک پیاله چای در کوهستان تاجیکستان اصلا همین نمیمونن که به یک پیاله چای بذارید من جرغاتی کوه قایماق من عبید شکر پروردگار رحمت کلامک هزار رحمت بچه بودم بینید باشه شما اینجا کدام ماه تا کدام ماه ما همین ماهی اپریل بیم و اکتبر آخرش کوچی من فکر میکنم اینجا عادت کردیم یکون سال نبید زیقه میشه نگو زخم میشید نمیشه چی میشه اگه آخه یک فایده میکنید یا انسان میوه میگیرید یک خرجشگر میگیرید یک تو گوفتان همینجا بیمار خورده میگرده نام همین انتخاب چه اینجا سوی ریما بود اینجا سوی ریما سلامت باشید ما وقتی رفتن باغاتون گشته رفتیم رسو مهنت کرده گیتون و شما حالی اون بالا با سرچشمه دید سرچشمه دیدتون گیشتیم جو بالا ساگه گیشتیم من همونجا اول ایروز چا کردیم من حالش ندیم آب نرسید آب کم ده هم همه شما کردید میام ترتیب زمین آب آورگی ما سوی بشه انا هوای ما کی کرده باشه ایروز تنگ 50 خوب باندگی و هم تلویزیون این تلویزیون است که این تلویزیون اون تلویزیون با 20 روز کندم 20 روز کندم چخوری خیلی آدم من بعد تگیز آب دیگه جام برفته است که آب یافتیم کوشینی بعد آب در جانزار شده بعد حالا با آب مانده شد خیلی هم مرحمت رو گرید امروز منو اسلامبек از نام خوانندگان 11 همراه اکای امید و مزار خوجا یختان آمده جایهایی که تا حال نامده بودیم اونجا رو زیارت کرده باز میگردیم خونکا سکین نوات ما هم میرم بچا براس خوش مرغاتم از رفتیم نصیحت کار دلیزار کجایی بیگذر نصیحت کار دلیزار کجایی مردم زغمی غم خار کجایی مردم زغمی غم خار کجایی بی خار در چمنی در نچیدیم بین ما جمالی گل بی خار کجایی